دوستان سلام. با یک ویدیو دیگه در خدمتتون هستم که باز هم سوالات شما رو در قالب ویدیو پاسخ میدم. این ویدیو رو تا انتها ببینید، احتمال داره یکی از سوالات شما هم در اون باشه. خب سوال اول میگن پژو 405 من روغن کم نمیکنه ولی سر پیستون ها و شمع ها روغنیه، چرا؟ ببین اگه سر پیستون روغنیه یا سر شمع ها روغنی ولی کاهش روغن نداری، به نحوی روغن وارد محفظه احتراق شده، یا از درب سوپاب نشی روغن داشتی و از قسمت شمع و رضوا وارد شده، یا از قسمت رینگ ها مقدار خیلی کمی روغن وارد شده که با بخار روغنی وارد شده که دچار کم شدن روغن هم نشده موتور. البته اگر به من میگفتن که مدل ماشین چیه، موتور ماشین چیه، من میتونستم توضیح جامع تری بدم. خب سوال بعدی، پژو پارس وقتی چراغ روشنه صدای سوت از ضبط میاد یا ضبط کار نمیکنه، مشکل چیه؟ ببینید این حالت نشون دهنده وجود نویز در ولتاژ هستش. خب پیش میاد زمانی که خودرو شما رادیو میگیرید یا ضبط روشن میکنید یا ضبط کار نمیکنه یا گاز که میدید ضبط قطع میشه، این یعنی نویز وجود داره در سیستم. حالا دلیل اون چی میتونه باشه؟ دلیل اون ممکنه بخشش مربوط به سیستم صوتی خودرو باشه و بخشش مربوط به سیستم جرقه خودرو باشه که من بسیار برخورد داشتم با بحث سیستم جرقه خودرو. و در سیستم جرقه زنی خودرو وایر شمع ها یکی از عوامل اصلی ایجاد نویز در خودرو هستش. وایر شمع ها اگر استاندارد نباشن باعث ایجاد نویز میشه و باعث اختلال در عملکرد رادیو و ضبط میشه. همچنین در خودروهایی که سیستم صوتی نصب کردن ممکنه سیمکشی اون نویز داشته باشه، باید حتما نویزگیر نصب کنن در این سیستم ها که باعث بشه حداقل نویز وارد در واقع سیستم صوتی خودرو بشه و این مشکل با نویزگیر معمولا حل میشه. اما باید موقع نصب نویزگیر هم دقت بالایی کنید که به سیمکشی آسیب نرسه. سوال بعدی میگه پراید من موقع استارت اول صبح به لرزش در میاد و بعد از چند دقیقه کار کردن خوب میشه، دلیلش چیه؟ خب ببینید این لرزش معمولا به دلیل احتراق ناقص در خودرو هست یا استهلاک دست موتور در حالت سرد. ببینید شما اگر در واقع خرابی شمع یا وایر وجود داشته باشه یا در واقع دست موتور استهلاک باشه، این لرزش به وجود میاد. اما در برخی مواقع هم در حالت سرد ممکنه در واقع این احتراق ناقص صورت بگیره. این احتراق ناقص تا یه حدی طبیعی هست. زمانی که شما موتور سرد، دمای لازم نداره، با این کار مقدار لرزش ایجاد میشه دیگه، احتراق درست صورت نمیگیره. اما ECU برای رفع این حالت از اطلاعاتی که از سنسور دمای آب میگیره مخلوط سوخت هوا را غلیظتر میکنه که این احتراق غنی‌تر صورت بگیره و این لرزش به حد کامل پایین بیاد. بعضی مواقع سنسور ناک این وظیفه رو به عهده داره که این ناک رو تشخیص بده، لرزش رو تشخیص بده و ECU طبق اطلاعات و پارامتر ارسالی از سنسور ناک این در واقع لرزش رو اصلاح کنه، این پاشش رو، این مخلوط رو اصلاح کنه و پاشش رو به گونه‌ای تنظیم کنه که این لرزش از بین بره. بنابراین پیشنهاد میکنم سرویس سوخت و جرقه را حتما انجام بدید. بررسی کنید شمع وایرها رو، دست موتور رو هم نگاهی بهش بندازید. سوال بعدی که پرسیدن، پژو پارس من گاهی ناگهان خاموش میشه مخصوصا وقتی پام رو از روی گاز برمی‌دارم. خب این مشخصه دیگه، یکی از ایرادهای شایع هست که شاید اغلب شما با اون مواجه شده باشید. زمانی که پا رو از روی گاز برمی‌دارید وظیفه ثابت نگه داشتن دور موتور به عهده استوپر موتور هستش. پا رو که از روی پدال گاز برمی‌دارید، استوپر موتور باید میزان هوای ورودی به مانیفول رو تنظیم کنه تا خودرو خاموش نشه. خب اولا که اگر این خودرویی که فرمودن یعنی پژو پارس دریچه گاز اون سیمی باشه، دلیل و مشکل اون به خاطر همین استوپر موتور. اما در برخی مواقع خرابی سنسور دریچه گاز هم این ایراد رو ایجاد میکنه، مخصوصا اگه دریچه گاز برقی باشه ممکنه اون پولکی درون دریچه گاز به وسیله موتور دریچه گاز به خوبی در حالت در واقع زاویه درست قرار نگیره برای خاموش نشدن خودرو
این عاملیه که اگر اون موتور خراب باشه و این پولکی به صورت کامل گیر کنه درون دریچه گاز، خودرو خاموش میشه. خب سوال بعدی که پرسیدن، تیبای دوگانه روی بنزین خوبه ولی روی گاز کپ میکنه، چیکار کنم؟ ببینید، کپ کردن روی گاز به علت تنظیم نبودن ECU یا گرفتگی تو مسیر گاز هستش. اولا که شما باید یک ریست یا برنامه‌ریزی مجدد کنید ECU را و بعد هم مسیر ورود گاز به محفظه احتراق رو بررسی کنید، از فیلتر گاز گرفته و همچنین رگولاتور. در ضمن باید سنسور فشار ریل گاز رو بررسی کنید. بعضی مواقع هم اون عاملیه که باعث خرابی یا بدکار کردن موتور میشه. سوال بعدی اینه که دنای معمولی در وقت کوله روشنه فن اصلا کار نمیکنه، آمپر هم بالا میره، خطرناکه. بله بسیار خطرناکه، احتمال داره ریل فن خراب باشه، سنسور دما خراب باشه یا سویچ 3 مرحله‌ای خراب شده باشه. توی این حالت موتور خیلی سریع جوش میاره و در موتوری با مدل EX7 بهتره که حتما این موارد رو بررسی کنید، چون خسارات بسیار زیادی وارد میکنه در صورت خرابی. همچنین فشار گاز کوله رو هم باید چک کنید که آیا ببینید به اون مرحله دوم که شروع به کار کردن فنهای دور تند هستش میرسه یا نه. این سویچ مرحله هم ممکنه دچار همچین مشکلی کنه خودرو رو. در برخی مواقع هم ریله ها دچار مشکل هست یا سیم کشی، اون هم باید بررسی. سوال بعدی میگن که پراید 131 من وقتی گرم میشه با گاز دادن یک دفعه خاموش میشه. ببینید این حالت، این در واقع وقتی گرم موتور گاز که میدید خاموش میشه، در اکثر مواقع به دلیل خرابی پمپ بنزین، فشار بسیار پایین و ضعیف بودن پمپ بنزین هسته. شما گاز که میدید باید یعنی پمپاژ بیشتری بنزین صورت بگیره، عملا کم میاره، فشار پمپ پایینه و خودرو خاموش میشه. باید حتما با فشار سنج بنزین میزان فشار پمپ بنزین رو چک کنید که ببینید روی 3.5 بار هستش یا نه. در حالت دوم کویل خودرو هستش. کویل هم یا شم‌ها و وایرها سیستم جرقه خود وقتی گاز میدید باید ولتاژ بیشتری به شم‌ها منتقل بشه برای جرقه زنی. اگه کویل ضعیف باشه این مشکل به وجود میاد. و یک نقطه مشترکی در این دو مورد وجود داره، زمانی که موتور داغه اینا سیمپیچ هستن، هم کویل داره سیمپیچ، هم پمپ بنزین داره سیمپیچ هست و سیمپیچ به طور کلی وقتی داغ میکنه ضعیف میشه. پس این دو مورد اولین موارد هست. حالت سوم هم سنسور دریچه گاز هست. سنسور دریچه گاز وقتی شما گاز میدید یا اگه خراب باشه و پارامتر باز شدن پولکی دریچه گاز، زاویه دریچه گاز به درستی به ECU ارسال نکنه، یا خودرو خاموش میشه یا بد کار میکنه، پت پت میکنه، رو به خاموشی میره. و حالت سوم هم سنسور مپ هست. سنسور مپ هم زمانی که شما در گاز میدید میزان و حجم هوای ورودی، فشار و دمای هوای ورودی رو بررسی میکنه و ECU طبق این فشار و دما پاشش سوخت رو تنظیم میکنه. اگر این سنسور به درستی پارامترها رو تشخیص نده و ارسال اطلاعات درست رو به ECU نداشته باشه، ECU نمیتونه پاشش رو دقیق تنظیم کنه و همین باعث میشه که یا پاشش رو قطع کنه یا پاشش رو بیش از حد کنه، که پیش از حد کردن پاشش باعث میشه که به یک بار خودرو بد کار کنه و کم کردن یا به حداقل رسوندن پاشش باعث میشه خودرو خاموش بشه. این هم یک حالت دیگه است. ضمن اینکه سنسور اکسیژن هم تاثیر داره، البته در مرحله آخر میگم چون هم شایع ترین هستش، یعنی در واقع بسیار کم پیش میاد، اما ممکنه سنسور اکسیژن وقتی شما گاز میدید مخلوط سوخت هوا رو به درستی تشخیص نده، ECU احساس کنه که به عنوان مثال مخلوط غلیظه، در صورتی که مخلوط رقیقه. رقیق بودن مخلوط یعنی میزان هوا، اکسیژن نسبت به سوخت یا بنزین بیشتره، اما وقتی شما گاز میدید میزان هوا نسبت به سوخت بیشتر هستش، یعنی رقیقه.
غلیظ بودن یعنی میزان سوخت نسبت به هوا بیشتره. خب اگر شما گاز بدید سنسور اکسیژن حالت رقیق بودن رو تشخیص نده و بگه آقا مخلوط غلیظه، ECU برای که مخلوط غلیظ رو با حالت استاندارد یا نسبت استیکیومتری برسونه، تو پرانتز نسبت استیکیومتری یعنی 14.7 هوا به سوخته، یعنی 14.7 گرم هوا اگه بیاد 1 گرم بنزین باید بیاد ترکیب بشه و ایدئال ترین حالت مخلوط سوخت این. اگر این نسبت در واقع سنسور اکسیژن حالت رقیق بودن رو تشخیص نده و بیشتر روی غلیظه یعنی در محدود استیکیومتری نیست، ECU برای اینکه برسونه محدود استیکیومتری میاد بنزین کم میکنه که برسونش به اون 1 گرم و به اون حالتی برسونه که در واقع نسبت استیکیومتری رعایت میشه. در این موارد چون عملا هوا بیشتر هستش، شما سوخت رو باید بیشتر کنید اما سوخت کمتر میشه، این باعث میشه که خودرو خاموش میشه. یه مورد دیگه هم هست، بعضی مواقع ممکنه هوا کشیدن از مانیفولد باشه. شما زمانی که گاز میدید از یک مانیفولد سرد از یک قسمتی این هوا خارج بشه و خودرو به اندازه کافی هوا وارد محفظه احتراق موتور نشه و خاموش بشه. مثلا شلنگ خلأ بوستر که مربوط به ترمز هستش اگر اونجا نشی داشته باشه ممکنه خودرو خاموشی اورنگی‌های مانیفولد. خب پژو 206 دارم وقتی کولر میرم صدای قژقژ از داشبورد میاد، آیا غیر عادیه؟ ببین این صدا بیشتر از دریچه‌های هوا یا حالا بعضی مواقع موتور برقی دریچه کولر هستش که اگر این صدا بیش از حد زیاد باشه شما باید حتما بازدید مکانیکی کنید داشبورد رو و این دریچه ها رو بررسی کنید. از طرف بعضی مواقع یونیت فن دچار مشکل میشه و این صدا به وجود میاد، البته که صداش هم متفاوت هستش. سوال بعدی، L90 من موقع رانندگی صداهای ریز تق تق از عقب میاد، صدای غیر معمولیه. بله این صدا ممکن است کمک عقب بوش‌های چرخ‌ها باشه و یا لنت‌ها باشه و همچنین اگه صدا با ترمزگیری زیاد میشه ممکنه به خاطر سیستم ترمز عقب باشه و باید بررسی شه. سامانه F7 دارم وقتی دور موتور میره بالا بوی بدی از اگزوز میاد، دلیلش چیه؟ خب این نشونی خرابی کاتالیزور یا ترکیب بد سوخت هوا است. اگر سوخت ناقص بسوزه و در واقع کاتالیز هم دچار مشکل باشه یه بوی تخم مرغ گندیده ای میاد که این معلومه که این در واقع عملیات آنالیز در واقع جدا کردن گازهای سمی خروجی از اگزوز صورت نگرفته و این باعث شده که این بوی بد از اگزوز بیرون بیاد. کاتالیز خودرو چک کنید. بعضی مواقع هم خرابی سنسور اکسیژن باعث میشه که نسبت سوخت هوا به درست تنظیم نشده باشه و همچنین بویی به وجود بیاد. تیبا وقتی از دنده 1 به 2 میرم صدا داره و جا نمیره راحت، دنده خرابه؟ احتمال زیاد بله، اما قبل از اون چند تا عامل باید بررسی کنید. اولا روغن گیربکس چک کنید. دوما حتما تعمیرکارتون باید باش دور بزنه. سوم پدال کلاج چک کنید سفت یا نه. بعضی موقع ممکنه کلاج و سیستم کلاج مشکل باشه، مثلا 27 هفته دچار مشکل باشه که دنده به خوبی جا نره. و بعد از اینکه اینا رو چک کردید و از روغن گیربکس هم مطمئن باشید ببینید از همه دنده ها وقتی استفاده میکنید همچین داستانی دارید یا نه فقط دنده 2. اگر فقط دنده 2 بود بدونید که بله ایراد از سیستم دنده 2 است و باید حتما چرخ دنده هایمون بررسی بشه. خب دوستان این هم از ویدیوی مربوط به سوالات شما عزیزان. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. همچنین این سوالات رو اگر در حیطه سوالات شما نبوده هر سوالی دارید در این زمینه یا هر زمینه راجع به خودتون تو قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. ما وظیفه دارم که اگر حتی خودم هم بلد نیستم جوابشون رو تحقیق کنم و جواب درستی به شما ارائه بدم. موفق و مایل و پیروز باشید.